مردم عزیز پاکستان سلام علیکم. عزیز پاکستانیو السلام علیکم. روز ولادت حضرت فاطمه زهرا سلام الله علیها، دختر گرانقدر پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم را به شما تبریک عرض می‌کنیم. پیغمبر اعظم صلی الله علیه و آله و سلم کی گرامی قدر دختر حضرت فاطمه زهرا سلام الله علیها که یوم ولادت پر आपको मुबारकबाद पेश करते हैं. ما در ایران هم ایران में این روز را इस दिन को به عنوان روز زن و مادر औरत और माँ के दिन के तौर पर جشن میگیریم. जश्न मनाते हैं. ما میخواهیم به این مناسبت हम चाहते हैं इस मौके पर به شما بانوان و مادران پاکستانی आप तमाम पाकिस्तानी माओं और ख़वातीन को روز زن و مادر را औरत और माँ के दिन की تبریک عرض کنیم. मुबारकबाद पेश करें. مریم از یک نسبت عیسی عزیز، از سه نسبت حضرت زهرا عزیز.